وقت وشيله خودم لدهت برگم بدک میامه سهر از سیاگن آنی اومده کیزا بوشش خنم میفمی لیفمی ردام میسینش نگاه نتفوق مدکی رو بدایی من بشتم شد سادی حالا بود نقام رادام بک با تحبوریش نیش نیم ازم یه مرش نماید دوش سوری زفی من رادام لیف نفوق نمشتهم مردی به بک راخ نیمه دو خواهم سر مرد داشت را نه رو بانی زار نسعنی نمشه دومی نلسم رادام بک نمبید ننختیم آن به نقافرد هاگن میریخ ولی فو منم بشنه نتفوق مردم به من بشت شیلا خواهم عمل دهتنم ربوبی بیرق این هسته